خوش آمدید به یکی از درس‌های جدید در بخش MySQL. میایم درس ما را آغاز میکنیم. خب کانسترینت دیگه ما هست فارین کی. فارین کی چی هست؟ فارین کی بیشتر به خاطر کرییت کردن ریلیشنشیپ و یا هم وصل کردن دو تیبل به کار میاد که ما اول یک تیبل کرییت میکنیم و به او پرایمری کی میدیم و بعد از اون پرایمری کی از او را در یک تیبل دیگه استفاده میکنیم از فارین کی. خب چطور این کار کرده میتونیم؟ اول میایم یک تیبل جور میکنیم، مثلا همون تیبل قبلی ما آوریم create table، نام تیبل میمونم persons، درست، و میایم کالامایش نوشته میکنیم که چی هست. اول کالام آیدی داریم، آیدی و ای از integer not null، بعد از او مثلا first name و ای بار 4 هست و 4 و میگیم که 1.5 کرکتر باشه. بعد از او میگیم last name و ایره هم میگیم که بار 4 و ایره میگیم که 150 کرکتر برش درست است. این کار کردیم، یک تیبل جور کردیم و آیدی برش دادیم و فرست نیم دادیم و لاست نیم دادیم. حالا میایم به هیچ میکنیم یک پرایمری کی میدم که توسط زمون پرایمری کی بتونیم ریلیشنشیپ جور کنیم. نوشته میکنم که پرایمری کی و در کالم آیدی، این کالم آیدی ما رو برامون پرایمری کی بده و اکزیکیوت میکنیم. ببینین یک تیبل جور شد. اگر بیایم تیبل ما رو باز کنم و در استراکچرش بیایم، این تیبل ما هست چی داره؟ یک آیدی داره، فرست نیم داره و لاست نیم داره. میایم یک دیکتاتور باش انتر میکنم آیدی، این که احمد و اینجا خان، درست است. اینجا ما چی کردیم که دیتای خود کرییت کردیم، یک انتری دایش داخل کردیم. حالا میایم یک تیبل دیگه جور میکنیم، میایم در دیتابیس و در این قسمت SQL اینجا میایم که کرییت کو یک تیبل به نام آردرز که نمی کسایی که اینجا هسته بتونن یک آردر بدن و بعد از او اینجا قوس باز قوس بسته. اول میگیم که آردر چی داره؟ آیدی داره، آردر آیدی، درست است، اینتیجر هست و میشه بهش نوشته کنیم که آردر آیدی و اینتیجر هست و نات نال. این هر نامی که شما میتونین بهش بدین. خب ما آردر آیدی دادیم، شما میتونین آیدی هم بدین، هیچ مشکل نداره. و اینجا میگم نات نال و بعد از میگم که آردر مثلا نمبر که چقدر آردر داده، اینتیجر و اینجا نات نل میگیمش که خالی نباشه، یعنی باید این فیل شو و پر شو دیگه. بعد از اون میایم اینجا نوشته میکنم که پرسن آیدی رو با این نوشته میکنیم که پرسن آیدی، درست است، پرسن آیدی. اگر پیش کلان کنم و ایشه هم یک نوشته کنم پرسن آیدی از تیبل خود پرسنز میه، یعنی از اونجا من آیدی خود یک پرسن اینجا ذخیره میکنم که اینی نفری آیدی ای آردر داده. با اون لحاظ بازی رو میگم که اینتیجر. اینالی باید من به یک نحوه اینجا چی کنم که برای بگویم که اینمی آیدی از کدام تیبل میه، اونمو رو میگن فارین کی. اول چی میکنیم که پرایمری کی میدیم با خود آردر آیدی درست است. میگم آردر آیدی که باشه پرایمری کی باشه و میگم که با ما یک فارین کی اضافه کن. نوشته میکنم فارین کی. بعد از او اینجا میگیم که کدام آیدی اینجا هست که از تیبل دیگه با ما میه. میگم که پرسن آیدی که از فارین کی است، رفرنس میکنه به پرسنز، اونمو تیبل پرسنز ما که هسته با کدام چیزش؟ با آیدیش. اینجا گفتیم که اینمی خود پرسن آیدی که اینجا هسته، ای که هست از تیبل پرسن در آیدیش با او وصل هسته. اینا میایم اکزیکیوت میکنم. ببینیم دیتا ما اکزیکیوت شد. حالا میبینم که آردر آیدی نمبر با پرسن آیدی داره و این قسمت ما یک پرسن داریم که او آیدیش یک هست. اینجا میایم در قسمت آردرز و اینجا میایم در انسرت. خب
اینجا میبینیم که نوشته است آیدیش چند است؟ یک. چند دانه آردر داده؟ 2 دانه. اینجا ببینین خودش اتومات اونمو پرسن آیدی را از این تیبل گرفته و میبینه که در دیتای از این چی هست. این گفته احمد 1. درست است. اینه که اکزیکیوت کنین، حالا بیاین میبینین اینجا خود آردر آمده اما اینجا همون یوزر که اینجا هست، یعنی همون پرسنی که اینجا هست آیدی از او آمده اما یک لینک داره. وقتی که سر از این من کلیک کنم اتوماتیکلی خودش در چیز پرسنس میره و اینمی آیدی رو سلکت میکنه. حالا میم یک یوزر یک پرسن دیگه هم کرییت میکنم، مثلا آیدی 2 میتونم و اینجا میم نامش هم خان میمانم و اینجا مثلا خان مثلا فانوس میمانم. درست. حالا ببینین 2 دانه چی شد؟ 2 دانه پرسن شد. حالا میم در آردرز و اینجا میم در انزرت و اینجا میم که آردر مثلا شماره 2 مثلا 6 دانه آردر داده. اینجا ببینین تمام خود یوزر ها رو آورده و اینجا میگم که خانه مثلا سلکت کن. اینجا ببینین وقتی که انزرت کردیم هر وقتی که سر از این کس کلیک کنه اتوماتیکلی اونمو یوزر اون پرسن در اون تیبل خود پرسنس میره و اون پرسن بر ما نشان میده. این خوبی از این چی است؟ اگر من اینمی کانسترنت اضافه نکنم اینجا مثلا آیدی بتم که اینی آیدی خود پرسن 1 است، یک نفر میای نمیفهمه که نمیخواد آیدی از این مجبور بره در اینجا در پرسنز بره با سرچ کنه که در اینجا آیدی 1 مربوط کدام پرسن میشه. درست است. اما توسط فورین کی و پرایمری کی ما بسیار یک ریلیشنشیپ خوبی جور کردیم. هر کس که بیای سر زمین کلیک کنه اتومات میبریز در یوزر و میفهمه کی آردر مربوط کدام یوزر هست و یا هم مربوط کدام پرسن هست. درست. این قسمت ما دانستیم اینمی فورین کی خود جور کنیم. حالا میایم چی میکنیم که اینمی فورین کی ما کرییت شد. حالا میایم طریقه دیگه را میخوانیم که چطور ما فورین کی را اضافه میکنیم. میایم در قسمت SQL ما اینمی تیبل ما دراپ میکنم، دراپ تیبل و آردرز. تیبل آردرز دراپ میکنیم و اکزیکیوت میکنیم. تیبل آردرز ما که دراپ شد مای دیتابیس ببینیم تیبل آردرز ما از بین رفت. میایم دوباره تیبل آردرز خود کرییت میکنیم. میگم که کرییت تیبل و آردرز و بعد از او در داخل چی میکنیم که برش کرییت میکنیم. میگم آیدی داره اینتیجر است not null. درست. و بعد از اون میگیم که آردر نمبر داره که چقدر آردر داده و این هم اینتیجر هست not null. درست. خوب است تمامش اپر کیس نوشته کنین. اگر رو لوور کیس هم نوشته کنین بیشتر اوقات مشکل نداره، اما خوب است، یعنی یک گود پرکتیس است که اگر به حروف بزرگ نوشته کنین. بعد از اینجا همو میخوایم فورین کی اضافه کنم. راه خوبیش اول اینجاست که ما اول پرایمری کی به اضافه کنیم. پرایمری کی را باید با آردر آیدی اضافه کنیم. آردر آیدی و بعد از او اینجا راه بهتر خوبتر که است که ما از این طریقه کانسترنت خود اضافه کنیم و یا هم کانسترنت فورین کی نوشته میکنیم که کانسترنت و بعد از اون میگم که یک نام برش میتونم. نام دادن به خاطر کانسترنت ما بسیار زیاد خوب است. پیک و پرسن آردر میگم نام شما پرسن آردر. باز میگم که فورین کی برش بده. فورین کی میگم فورین کی بعد از میگم که پرسن آیدی. درست است. و این رفرنس میکنه با کدام تیبل؟ با تیبل پرسن و در داخلش هست آیدی. درست. اینجا گفتیم که یک کانسترنت اضافه کن و نام بر کانسترنت دادیم. چرا برش نام دادیم؟ چرا از امو طریقه گذشته استفاده نکردیم؟ چرا این رقم نکردیم؟ خوبی از این است که پسان اگر ما بخوایم این فورین کی از بین ببرم توسط این نامش ما میتونیم میره از بین ببرم. اما اگر اینجا نام برش ندیم باز بر ما مشکلات پیدا میکنه در وقت ریموو کردن فورین کی. یعنی بهترین طریقه اینمی است که شما بر هر فورین کی تان و یا پرایمری کی تان یک نام بتین برش. خوب تری است دیگه. میتین کانسترنت باز نام برش میتین فورین کی اینی کالم. درست. و این رفرنس میکنه به تیبل پرسن که در این تیبل آیدیش، یعنی به آیدی از او
وصل باشه. حالا بیاین یه اکزیکیوت میکنیم. دیتایم اکزیکیوت شد، میایم در orders و اینجا در insert میگم که آیدی یک مثلا 2 دونه احمد. اینجا اوکی. ببینین اونمو فورین کی ما چی شد؟ اضافه شد. فورین کی ما اضافه شد. اگر حالا سرش کلیک کنم ببینیم مستقیم به احمد خودش میره. خب اگر احیانا شما میخواین که فورین کی را از بین ببرین، چگونه از بین برده میتونین فورین کی را؟ بسیار طریقه آسان است. میگین در قسمت در SQL و اینجا میگین که alter، میگم alter table و میگم که orders تیبلش، تیبل orders سلکت کن و بعد از اون میگم که drop کن foreign key و نام foreign key ما چی بود؟ و fk و بود person order. درست. اینی نامه است که ما میتونیم اینجا استفاده کنیم به خاطر ریموو کردن کانسترنت ما. اگر نام برش نداده باشیم، مثلا نام نباشه، باز اوقات برام مشکل پیدا میکنه که خود اونمو کانسترنت ریموو کنیم. مجبور هستیم بیایم از قسمت استراکچر کانسترنت ما را ریموو کنیم. خب میایم اینجا و اکزیکیوت میکنم. ببینین اکزیکیوت شد. حالا ببینین این پرسن هیچ ریلیشن نداره. اگر سرچ کلیک کنم این میگه که یک چیز میاره که تغییر بدم، اما هیچ لینک با پرسن نداره. درست است. اینی خوبی فورین کی است. خب ما پس اگر بخوایم حالی ریموو شده و یا هم تیبل های ما قبلا جور شده ما بعدا میخوایم که فورین کی بهش اضافه کنم، بسیار آسان. شما میین در SQL و اینجا میگیم که alter table، بعد از او orders سلکت میکنم، میگم orders. اینجا میگم که چی که برش add کو یک constraint یک constraint برش اضافه کو که نام constraint است fk person order. درست است. و بعد از میگم که foreign کیش کدام کالمش باید foreign کی داشته باشه؟ person id باید foreign کی داشته باشه و این رفرنس کنه. درست است. رفرنس کنه با کدام تیبل و تیبل پرسن و در داخل تیبل پرسن که هسته با آیدیش. یا بعضی چیزها اپرکیس و لوورکیس شده، دیگه مشکل نداره. شما میتونید کلش اپرکیس و لوورکیس نوشته کنید که گپ نیست. خب حالا اگر این اکزیکیوت کنم ببینین اکزیکیوت شد و ببینین دوباره ای اونمو ریلیشنشیپ خدا به دست آورد و اگر اینجا باز کلیک کنم اتومات بس به مو اضافه شد. خب چی را خوانیم؟ اولی را خوانیم چطور ما فورین کی را وقتی که تیبل نو کرییت میکنیم اضافه میکنیم، چطور با فورین کی از بین میبریم و چطور دوباره پس ادش میکنیم. این بود از کانسترنت فورین کی و طریق استفادهش.